جهاد در نزد اسلام فرد از فرایض الهیه. خیلی که الله تبارک و تعالی در آیه فرض گردان رمضان را، روزه را، گرفتن روزه را همین خیلی جهاد فرض گردان میگه. همین خیلی عمل مثل هم فرضه که الله تبارک و تعالی در آیه قرآن میگه کتب علیکم الصیام، برای شما ماه شریف رمضان را فرض گردانش. هر وقت که رمضان بیا ما کوشش میکنیم که روزه بگیریم، ما خودمون از خوردن، نوشیدن، از جما کردن، از گپای بد گفتن و از فسق و فساد دور میکنیم. یعنی که امر الله را اطاعت میکنیم، این کارا میکنیم. نه و حتی میریم تا تراویح میخونیم، حتی میریم نفلیات میخونیم، حتی قرآن ختم میکنیم در رمضان، حتی صدقه میکنیم در رمضان که ماه مبارک فرض دیگه برای ما. مردم کوشش میکنن. اما زمانی که الله تبارک و تعالی بیان میکنه که کتب علیکم القتال، خیلی کتب علیکم الصیام گفت، اما خیلی کتب علیکم القتال هم گفت که قتال برای شما فرض گردانده شد. اما مشکلی در پیدا شد که زمانی که مردم فهمیدن کتب علیکم القتال دیگه عقل زنی شروع کردن. وقتی که در رمضان جرأت و شجاعت داری برای روزه گرفتن و کوشش می‌کنی، سعی و کوشش می‌کنی برای این چیز که فرض الهی بجا بیارن، باید هم تا کوشش کنی که این فرض دیگه هم بجا بیاری. این نیست که یک فرض ادا کنی دیگه رو ترک. اگر چی این عمل در نزد کفار، در نزد یهودیان، نصرانی‌ها یا کلاب، سگ‌های یهودی نصرانی، مثل حکومت‌های مرتد عمل تروریستی میتوه و کسی که در این راه دعوت میکنه و اکستریمیسم میگن. و چی میگن؟ اکستریمیسم. ولیکن برای ما را پروا نیست. ما گپ الله را گوش میکنیم، گپ مخلوق را گوش نمیکنیم. چه که الله و رسولش گفت تمام. الله و رسولش یه تروریستی نمیگه، یه عملی اکستریمیستی نمیگه، یه فرض از فرایض الهی میگه. فرض از فرایض الهی. نماز فرض، روزه فرض، حج فرض، زکات فرض دادنش، امیخه جهاد کردن فرض.